دوستان از ارجمند شبتون بخیر باشد. این اولین بارانه که در تیر ماه سال 2024 میبارد و خیلی غبارآلود بود شهر و دهه و تمام یعنی که جمهوری و این باران غبارها را میشوید. اما با باردن این باران یکی از شعرهای استاد لایق به یادم می آید که می خواهم برای شما قرائت کنم. این شب ترشروی بارانی کلبه مادرم به یاد آمد. بام او می چکد ز بارانها، در دلم عالم بداد آمد. در چنین کلبه فقیرانه با دل راست مادرم داراست. کودکانش به هر کجا رفتند، مانده در کنج خانه تنهاست. شاید او با امید عفو گناه رمضان است و روزه می دارد. وقت افطار چکچک شبدار هیچ بر گوش او نمی فارد. یا که در جانماز فرسوده ذکر الله می کند در دل، یا ز پروردگار می خواهد که ز جنت دهد ورا منزل. بود وقتی که مادری پیرم تازه رو بود، میله تر داشت، میله اش داشت بوی جرغاتی، حیدری خزینه زر داشت. آستین فراخ تا آرین برزده با 1001 تدبیر، گویا حق کودکانش را می ستاند از قلمروی، می ستاند از قلمکش تقدیر. صبحگاهان چو گاو می دوشید، پشت او را به مهر مالیده، داخل شیر دوشه می افتاد، میله هایش ز شانه لغزیده. هرگهی در تنور بازودار کلچه های بشیر می چسباند، سر مژگان و ابروانش را لخچه های تنور می سوزاند. شیر بود دست های او شبها به سرم نرم نرم می لغزید، بی سخن پیلک های چشم مرا به سر پنجه هاش می مالید. چقدر در دلم تمنا بود لیک از سادگی نمی گفتم، همچنان دست او بر روی دلم و سها را شمرده می خفتم. باز در این شبان بارانی کلبه مادرم به یاد آمد. چکچک شیفت شدت باران در دلم عالم بداد آمد. مادری بهشتیم، جای تو در بهشت تعیین است. مادری بهشتیم، جای تو در بهشت تعیین است. لیک حالا که می چکد بامت، من ندانم چه روز سنگین است. مادری بهشتیم، نیستی تو از آن پشیمان ها، تیر باران نکشت اگر ما را، نیست باک ز برف و باران ها. مادری بهشتیم، زندگی گه به خویش می گرید، بر زمین آسمانی بی پایه گه به حال پریش می گرید. مادری بهشتیم، آسمان باعث چه گریان است؟ اشک تو بس نبود در دنیا، باز باران و باز باران است. دوستان عزیز، این شعر بود از استاد لایق تحت عنوان در شبی باران که برای مادر مهربانشان گفتند و برای شما قرائت کردیم. و اگر شما این شعر را شنیده می توانید
چیز بنویسید تا که ما نیز دانیم که مهنت ما برباد نمی رود. و اینجا شهر لارای دوشنبه است، یکی از گوشه های شهر لارای دوشنبه. خب اگر شما شاید درخواست دارید دایر به قرائت شعر و در موضوعی که دلتان میخواهد، کوشش میکنیم که برایتان شعر قرائت کنیم. انتظار پیام های شما هستم. یک چند لحظه دیگر. دوشنبه بیام جدایی دوشنبه بیام. پرچمت بادا پرافشان تاجیکستان تاجیکستان. ما 6000 بیشتر ابونچی داریم. نمیدونم کدام وقت برای اونا مساعد باشد در برخی حالات. کسی حتی که نمی نویسد و شاید این لحظه
مساعد نیست که من میدارم، ولی به هر حال برآمدم خاطر شما. بید نویسید اگه چی درخواست کنید. یک دیگر شعر دارن استاد لایق، میگن میزند باران به شیشه همچو انگشتی فرشته. میزند باران به شیشه تاره تاره رشته رشته. شعرهایم نیم کاره سرگذشتم نانوشته. میزند باران به شیشه همچو انگشتی فرشته. خاطراتم مثل باران بگذرد از کوه و پشته. میزند باران به شیشه قرض خواهانه دو مشته. جامهایم نیم خورده زندگیم بی سرشته. نیمی عمرم مانده یا نه نیمه خوبش گذشته. دفترم خالی است خالی چون زمین های نکشته. بگذرم من همچو باران یک زمان زین کوه و پشته. من بهشته عالم را یا مرا عالم بهشته. یا بدم یک روز باران از سری عالم گذشته. یا نکنده قرض دل را یا وصیت نانوشته. دوستان عزیز، همین مثالهایی که میزند باران به شیشه همچو انگشتی فرشته. بعد یک سرگذشت عجیبی است که وقتی استاد سرمد، یکی از شاعران موفق ما، با استاد لایق روبرو میشوند، میگن که استاد شما چه خیل انگشت فرشته را دیده اید که در این شعر همین گونه درج کرده اید که میزند باران به شیشه همچون انگشت فرشته. در اینجا شما یعنی که سخن دروغ را استفاده برده اید، میگن شوخی آمیز. استاد در جواب میگن که سرمد جان، من فرشته هایی که تو دیده نمیدونم، اما فرشته هایی که من بوسیدم همه اشان انگشت داشتن. من در شهر دوشنبه دوستان عزیز، به گمانم من در وقت نامساعد در آمدم، ولی به هر حال میخوام باز یک شعر استاد لایق را برای شما قرائت کنم و با همین بر شما شب گوارا تمنا میکنم. تو را هر روز میبینم
به کام دل نمی بینم. به چندین آرزویت در مقام دل نمی بینم. تو وقتی هر غروب می روی چون آفتاب از من، ولی چون اختر شامت به شام دل نمی بینم. سلامم می دهی هر روز مثل آشنا روی، ولی بار سلامت را سلام دل نمی بینم. سخن از باد و باران گویی، سخن از باد و باران گویی و وضع هوای و آب، من از وضع کلام تو کلام دل نمی بینم. گهی گویی که شعر و نام من ورد زبان توست، روا باشد چرا من در تو نام دل نمی بینم. تو از آن پختگانی گر ز سودایت بسوزد جان، امیدی پختن سودای خام دل نمی بینم. اگر چون ذره در مسند حرمت نشیند دل، من از تو ذره هم احترام دل نمی بینم. به یاد تو هزاران جام را کردم تهی، اما تو را از مهر من سرشام جام دل نمی بینم. دوستان عزیز، هر کجا باشید سربلند، کامیاب، مظفر باشید. و شاید اینجا شما میبینید مرا ولی خاموشید. خب هر موضوع دایر به شعر البته شما درخواست کنید در کامنتر نویسید، من حتما با دست دادن امکان افری مستقیم میکنم برای شما شعرها را خواهم خواند. خدا نگهبانتان.